سلام. سلام. چطوری مویی؟ خوبم، بشین. میدونی قلبم از خوشحالی میخواست وایسه. چرا؟ وقتی به هم زنگ زدی خیلی خوشحال شدم. وقتی میخواستی ببینی من بازم خوشحال شدم. حالا هم که اومدم تو رو میبینم و منتظرم نشستی بازم خوشحال میشم. بگو قلبم چرا نباید وایسه؟ کیارا، یه چیزی ازت بپرسم. بپرس. تو یعنی واقعا انقدر منو دوست داری؟ ادا در میارم. بی خیال موین، تو هنوزم به عشق من شک داری؟ خب نه. و حالا واقعا میخوام خوشحالت کنم. چی شده؟ کیارا، تصمیم گرفتم که جای گلی نور با تو ازدواج کنم. دروغ میگی؟ حتما شوخی میکنی موین. کاملا جدیم. قسم میخورم تصمیم گرفتم که با تو ازدواج کنم. مادرم میخواد امروز با خاله نورین حرف بزنه. خواستم خودمم ازت بپرسم که تو هم راضی هستی؟ راضی؟ موین فکر کنم الان از خوشحالی بمیرم. خدایا باورم نمیشه. موین شوخی نمی کنی که نه؟ نه بابا، شوخیم کجا بود تو هم؟ باید باور کنی. بگو ببینم چی میخوری؟ من خودم سفارش میدم. باشه؟ ببخشید. بله درسته. حتما میام. خدا حافظ. خیره، کجا میری؟ خلیده گفت برم خونه‌شون. میخواد با هم حرف بزنه. خب میتونست خودش بیاد اینجا. چرا گفته تو بری؟ خب لازم نیست هر روز ازشون پذیرایی کنی. بذار یه روزم اونا از من پذیرایی کنن. اتفاقی نمیفته. شاید موضوعیه که نمیتونه اینجا دربارش حرف بزنه. انشالله امر خیره. ببینم چی میخواد بگه. یعنی چی ممکنه باشه؟ وقتی که برم خونه‌شون متوجه میشم جهانگیر. راستی وکیل بشیر زنگ زده بود. چی میگفت؟ میگفت اون کار خیلی سخت و مشکله. دستمزد خیلی بیشتری میخواست. بهش بده. باید ثروت گلی رو از دست شوهرش حفظ کنی. میتونی پول بیشتری خرج کنی، اشکال نداره. یه چیزی رو بهم بگو. چرا تابلویی که جلوی در بود و عوض کردی؟ مردم چی میگن؟ چه فکری میکنن؟ جهانگیر، این کارای دیوانه‌وار من مثل ابرای پر از بارونه. بدون باریدن نمیرن. باید بهت بگم که من از دیدن اون تابلو هیچ جور سیر نمی شدم. و در ضمن وقتی گلی اعتراضی نداره تو چرا انقدر شاکی شدی؟ حالا که اونجاست بذار باشه.